اما دومین ادجاستمنت، بذارید من عکس جدیدی رو بیارم، یه رندر که اینجا میتونیم محیط مکسش رو ببینیم و اینم رندر نهایی کار. من اوپنش میکنم. دومین ادجاستمنت لولزه. ببینید هر جایی توی هر نرم افزار گرافیکی که شما چنین تصویری رو دارید بهش میگن هیستوگرام. هر موقع این رو دیدید بدونید که سمت راست اون مناطق روشنایی هاست و سمت چپ اون مناطق تیرگی هاست و وسط اونم که خب میتونز یا مناطق نورهای میانه بهشون میگن. دقت بکنید من اگر اینو پاک بکنم و برایتنس رو ببینید، هر چقدر راست بریم روشن‌تر و هر چقدر چپ بریم تیره تر میشه. به همین تناسب لولز رو که استفاده میکنیم، از این گیزمو تا اینجا مناطق روشن و از این گیزمو تا اینجا مناطق تیره است. بنابراین اگر من به کمک دکمه وسط اینو تا این محدوده بیارم، محدوده روشن رو بیشتر کردم توی سطح عکس و محدوده تیره رو کمتر کردم و بالعکس اگر من این گیزمو رو تا اینجا بکشم، محدوده روشن رو کم کردم و محدوده تیره رو زیاد کردم توی عکس. دقیقا همین کاری که ما اینجا با برایتنس میتونستیم بکنیم. برایتنس فقط روشنایی ها رو میتونست کم یا زیاد بکنه. توی لولز ما میتونیم روشنایی ها رو توسط این دکمه و تیرگی ها رو توسط این دکمه افزایش یا کاهش بدیم. هر چقدر از این گیزمو ما به سمت چپ بیاییم، روشنایی ها روشن‌تر میشن، یعنی هایلایت ها روشن‌تر میشن و هر چقدر این گیزمو رو به سمت راست ببرم، تیرگی ها رو تیره تر میکنم یا همون شادو ها رو تیره تر میکنم. اوکی؟ پس اینجا من میگم روشنایی ها روشن‌تر بشن، اینجا میگم تیرگی ها تیره تر بشن و به کمک این میگم کل صحنه روشن‌تر بشه یا کل صحنه تیره تر بشه. ریست میکنم. خب اینجا یک نوار دیگه داریم. اینجا من میتونم میگم روشنایی ها تیره بشن و اینجا میگم تیرگی ها روشن بشن. اوکی؟ پس برعکس بالای کار میکنم. اگر اینجا من این رو تغییر بدم یعنی هایلایت ها روشن‌تر، اینجا یعنی هایلایت ها تیره تر. ببینید این رنگی تیره تری جلوش قرار میگیره. قبلا روشن‌تر بود، الان که میام مثلا اینجا تیره تر میشه. و اینجا شادوها تیره تر، اینجا میگم شادوها مثلا اینقدر روشن بشه. ببینید شادوها روشن‌تر که معمولا کم از این استفاده میشه و معمولا با همین گیزموها ما کار میکنیم. اوتو که حالت اتوماتیک هست و پیشنهاد نمیکنم از اوتو استفاده بکنید. چند تا پریست آماده داره، من اونها رو حالا توی این پروژه دارم تست میکنم که بهتر از حالت آماده هم استفاده نکنید و به صورت دستی اون چیزی که مد نظر توی به نظر من الان شاید یه همچین چیزی مناسب باشه. اینطوری بود، اینطوری شد. یعنی یه جورایی من دارم کانترست رو افزایش میدم. دقت کنید من وقتی میگم روشنایی ها روشن‌تر بشن و تیرگی ها تیره تر بشن، در واقع دارم کانترست رو افزایش میدم. البته آنهایدش میکنم. ببینید اینطوری بود، یه کوچولو به نظر بیروح میرسه و وقتی که من میارمش، من اومدم هایلایت ها رو تقویت کردم و شادو ها رو هم تقویت کردم. اینطوری من تصویر با کانترست بهتری رو دارم. پس کانترست رو هم میتونیم تغییر بدیم. دقیقا همین کاری که این انجام میده کاری بودش که این برایتنس و کانترست داشت برای ما انجام میداد، ولی این فقط روشنایی ها رو من قادر بودم تغییر بدم. توی لولز نه، من میتونم هم تیرگی ها رو هم روشنایی ها رو تغییر بدم.
اینجا 3 تا کانال داریم، رد، گرین، بلو. 3 تا رنگ اصلی هستن که تصاویر رنگی برای ما ایجاد میشن. ببینید آبی و قرمز و سبز 3 تا رنگ اصلی هستن، ولی ما توی مانیتور و تبلت، موبایل و غیره مثل تلویزیون و این بحثا ما از RGB استفاده میکنیم، با رد، گرین، بلو رنگ ها رو میسازیم. ولی توی چاپ بحث سایان، یلو و مجنتا هم هست. مجنتا تقریبا میشه که بنفش متمایل به صورتی، سایان آبی متمایل با سبز، یه چیزی تو مایه‌های آبی فیروزه‌ای هستش. یلو همون زرد مطلق ما هست. این رنگ ها متضاد هم هستن، یعنی اگر من آبی صحنه رو زیاد بکنم زرد صحنه کم میشه. اگه من رنگ قرمز رو توی صحنه زیاد بکنم تأثیر رنگ سایون کم میشه و همینطور برای سبز هم که متضاد مجنتاست. ببینید برای اینکه بهتر متوجه بشید 3 تا کانال رد، گرین، بلو رو داریم. من توی رد میرم، همون هیستوگرام رو برای رد ها دارم، قرمز های صحنه دارم. توی صحنه ببینید بالاخره همه جا طیف نوری قرمز وجود داره. این نکته ای رو بگم، ببینید بچه ها حتما نباید توی تمامی صحنه های ما مثلا اینجا ببینید من ممکنه اینجا قرمز نداشته باشم، آبی نداشته باشم، ولی قطعا با رنگ های آبی و قرمز و سبز این رنگ به وجود اومده، این رنگ به وجود اومده. بنابراین اینطور من توی چنل ها قبلا گفتم بهتون که هر عکس از چنل های مختلف به وجود میاد. شاید اینجا مثلا من سبز ندارم ولی قطعا توش به کار رفته که این رنگ به وجود اومده. بنابراین من الان میتونم طیف فقط نورهای قرمز رو مشخص بکنم و مقدار اونها رو کم یا زیاد بکنم. دقت بکنید زیاد میکنم و وقتی کم میکنم میشه سایان، زیاد میکنم قرمز، کم میکنم سایان. توی این طرح هم داشتیم قرمز مخالف سایان هست. من اگه این رو ریست بکنم برم گرین، ببینید گرین رو زیاد بکنم قطعا اگر من اینو بیارم اینجا مخالف گرین مجنتاست. ببینید تبدیل میشه به رنگ مجنتا، یعنی مجنتا توی صحنه زیاد میشه و گرین کم میشه بدون اینکه من دستی به رد زده باشم و یا بلو. ریستش میکنم، بلو آبی زیاد بشه یا آبی کم بشه، زرد میشد. ببینید آبی و زرد. ما یه همچین تکنولوژی رو تو تمامی تصاویر داریم. تمامی تصاویر رنگی علاوه بر رد، گرین، بلویی که وجود داره یا RGB که حالا همشون ترکیب میشن با هم، ما رنگ‌های مخالفشون هم داریم که دیگه اونها رو نمیزن چون اینها رنگ‌های اصلی هستن. بنابراین ما میتونیم طیف‌های مختلفی رو توی صحنه به وجود بیاریم. ببینید من الان مثلا اگه اینو کم بکنم قرمزی صحنه زیاد بود، من کم دقت بکنید من اینو هاید میکنم و الان هاید میکنم. شاید به نظر یکی این بهتر باشه، شاید این بهتر باشه. توی فتوشاپ هیچ وقت نمیشه گفتش که چه چیزی مطلقه و رو چه حالتی باید بذارید. هر تصویری شرایطش فرق میکنه با تصویر دیگه و کاملا سلیقه‌ایه. هیچ وقت ما نمیتونیم بگیم رو چه مقادیری باید بذارید. هر عکس رو باید خودتون منیپولیت بکنید، یعنی دستکاری بکنید تا اون چیزی که مد نظرتونه به وجود بیاد. من اینو اگه ریست بکنم دقت بکنید اینجاها من رد دارم میبینم در حالی که شاید مد نظر من سفید بوده، نمیدونم. خب بنابراین میزان رد رو کمتر میکنم. دقت بکنید حالت سفیدی رو به خودش گرفت بدون تاثیر این لایه و با این لایه. البته من میتونم رو RGB بزنم کانترست رو مشخص بکنم. ببینید اینجا سفید ترین نقطه است و اینجا هم سیاه ترین نقطه است که من ندارم توی صحنه. من میتونم بگم از اینجا به بعد سیاه ها شروع بشن و از اینجا به بعد سفیدی ها یا روشنایی ها شروع بشن، یعنی کانترست رو بالا بردم و رنگ قرمز رو هم کم کردم. دقت بکنید اینجا من این رنگ رو کم کردم. حالا تو سطوح پیشرفته تر دقیقا میگم که چجوری ما میتونیم با این لول کارهای خارق العاده ای انجام بدیم و تصاویر خیلی قشنگی رو به وجود بیاریم.
اینجا هم مجدد ماسک رو داریم که تنظیماتش رو قبلا من بهتون گفتم. خیلی راحت میدونیم که با براش سیاه من میتونم بگم اینجا برگرده. فرض بکنید هدف من این نبود که رنگ این شیء تغییر بکنه و فقط هدف من این بودش که اینجا دقت بکنید، هدف من این بودش که فقط رنگ دیوارها تغییر کنه. ببینید هاید آن هاید، اینجا همه چیزش ثابته ولی اینجاها تغییر میکنه. دقت کنید هاید آن هاید، که البته باید با دقت بالاتری انجام بشه. خب راجع به ماسک چیز دیگه ای نیست که بمونه، اینم از لول. تو ویدیو بعدی میپردازیم به ابزار یا در واقع adjustment curves.